سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش سایت تردینگ ویو. تا قسمت قبل اومدیم تا منوی ایندیکیتورها آلرت ست کردن رو خدمتتون گفتیم. تا قبل از اینکه یادم بره و در مورد با ریپلی صحبت بکنم، اجازه بدید که نصب اپلیکیشن تردینگ ویو رو هم بهتون بگم. خیلی راحت میرید توی قسمت هوم، قسمت دانلود و اپلیکیشنش رو دانلود میکنید، لیو رو میزنیم و شما اینجا میتونید خیلی راحت باید بگردیم ببینید این دانلود. ببینید شما هم میتونید اپلیکیشنش رو توی گوشی دانلود بکنید، هم میتونید روی دسکتاپ خیلی راحت. و برای نسخه مک و نسخه دیگه هم ببینید ویندوز هم داره که خیلی راحت میتونید اینجا دانلود رو بزنید. خب من اپلیکیشنش رو دارم و روی کامپیوترم هست. میتونید دیگه از طریق اپلیکیشن واردش بشید و دیگه از سایت وارد نشید. این رو من صرفا بابت اینکه یادم نره گفتم سریع خدمتتون بگم به چه صورت هستش، که خب کاری هم نداره دیگه دانلود و نصب کردنش و لاگین کردنش با یوزر پس ایمیلتونه. خب برگردیم سراغ کارمون. این رو صرفا گفتم که فراموش نکنیم. این رو پاک میکنیم، این اندیکاتور هم پاک میکنیم، میریم روی ارز پوند و کارمون رو شروع میکنیم. خب اجازه بدید ببینم. یک گزینه دیگه ای ما داریم به نام گزینه ریپلی، که خب این برای کسایی که اکانت رایگان دارن فقط برای تایم فریم دیلی کار میکنه، تایم فریم پایینتر کار نمیکنه. ببین الان اگر من بخوام این رو روشن بکنم، اجازه بدید که نوتیفای یه چیزی روشن بود که این صدا اومد. من باید ببندم متا تریدرم رو. خب میبندم که دیگه اذیت نکنه متا تریدر. و نگاه بکنید، به محض اینکه خواستم ریپلی رو روشن بکنم به من پیغام و نوتیفای خرید اکانت رو به من داده که میگه بیسیک، این چیزی که من الان دارم این کار نمیکنه روش. پس اینو میبندم و میرم توی حالت تایم فریم روزانه و بهتون میگم این چه جوریه. ببینید اپلیکیشنش هم دانلود شد عزیزان و من خیلی راحت میتونم نصبش بکنم، کار خاصی هم نداره و فکر میکنم نصبش هم دارم و خیلی راحت. آره نصب شده، فقط آپدیتشه. میذارم که آپدیت بشه و تموم شد. به همین راحتی لانچ هم خودش داره میشه دیگه، بدون اینکه هم بهش بگم لانچ شد و اینا داره میاد بالا، این پایینه اپلیکیشنش. و خب اینو میبندیم که کاری باهاش نداشته باشیم. ببینید عین همین چیزی که ما داریم توضیح میدیم، هیچ فرقی نمیکنه. حالا حالت شبش روشنه، دارکش روشنه و شما میتونید سفیدش هم بکنید. البته تنظیماتش جای دیگه ایه فکر میکنم. خب میخواستم در مورد با ریپلی صحبت بکنم که چیه. اگر کنترل های تلویزیون رو فرض بکنیم، یک دکمه ای داره که میتونید فیلم رو بزنید جلو، میتونید بزنید عقب، میتونید استاپ بکنید. ریپلی تقریبا این کارو میکنه و الان بهتون میگم که به چه دردی میخوره. ببینید این خط آبی رنگ رو که عکس قیچی روش هست رو میبینید، میتونید هر جایی که دوست دارید رهاش بکنید و از اونجا به بعد چارت پاک میشه. خب و شما میتونید بیاید تحلیل بکنید، بیاید به عنوان یک معامله گر ببینید که چقدر سطح تریدتون خوب شده، یا اگر اندیکاتوری رو میخواید تست بکنید، میخواید ببینید که آقا ایچیموکویی که مثلا داشتیم در موردش صحبت میکردیم یا به جز ایچیموکو مثلا همون مکتی که اسیلاتور مکتی که بود، میخواید ببینید که چقدر قویه و میایید مثلا این کار رو انجام میدید و میزنید جلو. به محض اینکه این دوتا کراس کنه، من برای خودم مثلا میزنم که یک معامله خرید واز میکنم و میایید به اصطلاح بهش میگم بک تست میگیرید. ببینید داره کراس اتفاق میفته، کراس اتفاق افتاد. من اینجا بر اساس حالا گذشته بازار میگم اگر توی مکتی من اینجا بای میکردم، بذارید ببینم سود خوبی میشد بگیریم. اینجا میتونیم پلی بکنیم، خودش بره اسپیدش رو اینجا
میتونیم کم و زیاد بکنیم که با سرعت کم یا زیادی پلی بشه و میبینید که خب بدم نبود. خب حالا با یک بار آزمون مکدی تونست یک معامله خوب رو روی پوند مثلا به ما بده که خب این باید یک بار این کار رو نکنید دیگه. بیاید مثلا 300 بار 400 بار بک تست بگیرید و میانگین درصد بردش رو به دست بیارید و الی آخر. پس این به شما کمک میکنه که بدونید در گذشته چه اتفاقی افتاده و معمولا توی بازار مالی وقتی یک سیستمی، یک اندیکاتوری، یک سبکی توی گذشته جواب داده در آینده هم جواب میدهد و حتی اینجا میتونید معامله هم بکنید. بذارید من حالا برم جلوتر ببینم سیگنال سل کی میده. ببینید داره سیگنال سل میده. اینجا کراس داونش اتفاق افتاد. من میتونم مثلا اینجا یک پوزیشن سل بگیرم. ببینید برای من افتاد، میبینید. و حتی من میتونم استابلاس تعریف کنم براش. استابلاس هم مثلا میذارم این پشت و تارگت هم مثلا میذارم اینجا. میخوام ببینم چقدر مهارت ترید من مثلا خوبه و بر اساس مکتی دارم پرایس اکشنی کار نمیکنم. و ببینید اونقدر هم قشنگ نیست. میبینید یه وقتی مکتی میگه روند نزولیه ولی میره استابلاستون میخوره. باید تمرین بکنید. میتونید مثلا با المان های دیگه و اندیکاتورهای دیگه قوی تر بکنید و میبینید که اینجا مقدار سود و ضرر من رو هم نوشت. خب همین گزینه برای اکانت های پریمیوم وجود داره در تایم فریم پایین تر و شما میتونید در تایم فریم پایین تر این کار رو روی اکانت پولی انجام بدید. خب من اکانت پریمیومم رو آوردم که بهتون نشون بدم که ریبار این اکانت در تایم فریم پایین هم کار میکنه. روی بیت کوین هستیم. به طور مثال شما میخواید ببینید که سطح تریدتون چجوریه و میتونید چارت رو این شکلی بکنید تا ببینید. من الان دیگه نمیدونم چی به چیه. خب که یه جورایی تقلب هم مثلا نکنید که دارید خودتون رو بالاخره میسنجید دیگه. قرار نیست تقلب بکنید و اینو میتونید هر جایی که دوست دارید بندازید و بیایید چارت رو حالا تحلیلتون رو انجام بدید و ببینید به چه صورت میتونه کار بکنه. و به طور مثال من توی اکانت خودم اومدم در مورد با اندیکاتور صحبت کردم. اینجا میتونید مثلا با پرایس اکشن و رفتارشناسی قیمت بگید که خب قیمت در یک کانال سعودی هست، اجازه بدید من یک کانالی بکشم. میتونید خودتون رو بسنجید قبل از اینکه وارد بازار ریل و واقعی بشید. میتونید بسنجید و ببینید که به چه صورت هست و چقدر توانایی دارید. میتونید این کار انجام بدید. حالا ما یک پیوت خیلی قوی هم اینجا حدوداً داریم. یک ناحیه ببینید بله یه بیس معاملاتی داریم که حالا نیازی هم نیست شما بدونید چیه، ولی خب من میخوام اینجا ببینم که چقدر میتونم خوب عمل بکنم و میام این رو میزنم جلو. ببینید اینجا حتی توی من یه ذره زودترم رفتم روی این کندل. ما میتونستیم به خاطر دبل تاپی که اتفاق افتاده توی سبک کلاسیک یک سقف پایین تر داریم وارد معامله فروش بشیم. میتونم من اینجا مثلا یک معامله سل باز بکنم با حد ضرر مثلا این بالا و تارگت مثلا 1/2 مثلا و میتونم مثلا سرعتش رو بیارم پایین و پلیش بکنم نتیجه رو ببینم. امیدوارم که حد ضرر من نخوره. خورد. خب اینجا رسید به سقف کانال. یه نکته باز من عجله کردم روی این کندل میشد معامله فروش گرفت. یه دونه میایم عقب. اینجا سلام رو میگیرم. یه نکته هم خواستم اینجا بهتون بگم. ببینید اگر مدیریت ریسک و سرمایه بلد باشید و اگر که بتونید منطقی ترید بکنید، ریسک به ریوارد خوب داشته باشید، خیلی راحت میتونید ضررهاتون رو جبران بکنید. یعنی اینکه اگر مدیریت سرمایه بلد باشید و بتونید، امیدوارم این دفعه دیگه نزنه استابلاس رو و کف کانال رو میتونه ببینه. اومد تاییدیه هم داد. یه استاپ هانت هم اتفاق افتاد. ناحیه‌ای که کشته بودیم کاملا کار کرد و اگر کانال هم بشکونه به سمت پایین خیلی خوب میشه. ما میتونستیم اینجا هم یک مقدار از حجم رو
خالی بکنید. به این صورت شما میتونید خودتون رو بسنجید که چقدر میتونید توانایی معاملاتی داشته باشید و چقدر تحلیلاتون میتونه درست باشه و امیدوارم اذیت نکنه. یه مقدار طول داره میکشه، میتونیم سرعتش رو ببریم بالاتر. خب تارگت ما رو زد. ببینید میخواستم این رو بهتون بگم که اگر مدیریت ریسک و سرمایه بلد باشید، درسته که یک حد ضرر میخورید و حد ضرر رو حتما باید بذارید، ولی اگر ریسک به ریواردتون و میزان سودتون نسبت سود به ضررتون درست باشه، در مجموع میرید توی سود. و این هم از این، شما میتونید بارها و بارها این کار رو انجام بدید و بارها و بارها بیاید برای خودتون یک اکسلی درست بکنید که ژورنال خودتون رو بنویسید که متوجه بشید که کجاها اشتباه کردید و الی آخر که باز هم یک ویدیو کامل در مورد با بک تست، فایل بک تست من ضبط کردم و بعدا میتونید ببینید و استفاده بکنید که کامل اونجا در موردش صحبت کردم. برای کسایی هم که ندارن اکانت پولی، ما اکسپرت و ربات هایی روی متا تریدر داریم که اگر کسایی که توی فارکس میخوان کار بکنن، رایگان میتونن بک تست بگیرن و اونجا خیلی راحت میتونن اینجوری پوزیشن هم بگیرن و اسپرت هم اونجا لحاظ میشه و خیلی راحت کامیشن و همه چی لحاظ میشه. اوردراتون هم میتونید ببینید عزیزان. اینجا بعد از اینکه تریداتون انجام شد، تموم شد، بهتون هیستوری میده. بهتون میگم برسیم به قسمت پیپر تریدینگش، بهتون میگم. منوی ریبار رو، ریپلی رو گفتیم که در هر تایم فریمی بخواید کار میکنه. صرفا باید اکانتتون پولی باشه که کار بکنه، وگرنه که روی اکانت رایگان فقط میتونید شما ارزم به حضورتون که در تایم فریم دیلی کار بکنید. حتی این میتونید توی اینجایی که بازار هست تایم فریمتون هم تغییر بدید. این خیلی میتونه کمک بکنه، خیلی میتونه براتون مفید باشه. من اگر بخوام یک مثال آخری هم بزنم، سویچ کردم در تایم فریم 15 دقیقه، کانتکست نزولیه، درایو اول خورده، درایو دوم خورده و این تقریبا درایو سومه و ما میتونیم اینجا اگر تریگر گرفتیم وارد معامله بشیم. به طور مثال دارم میگم خدمتتون، اینجا که ناحیه بریک اوت شده، ناحیه که دارید میبینید و یک الگوی استاپ هانتری پول بک بزنه، میتونیم خیلی راحت وارد معامله بشیم، منتظر یک پول بک و این پول بک داره اتفاق میفته. اینم تاییدیه ورود و الی آخر. البته میگم شما باید کاملا بر اساس سیستم برید جلو و به این صورتی که دارید میبینید حالا تا این ناحیه بالا مثلا میتونه بیاد. چرا؟ چون ناحیه اولین ناحیه ما هستش که اگر تریدینگ رنج هم باشه تا اینجاها تارگتمون کو میتونه بیاد بالا. گزینه خیلی خوبیه که بیاید خودتون رو آزمایش بکنید. یه نکته‌ای هم که وجود داره بخوام بهتون بگم، هیچ اشکالی نداره که شما بیایید ماها و هفته ها بک تست بگیرید و روی اکانت دمو کار بکنید. حتما نیازه که قبل از اینکه با سرمایه خودتون کار بکنید این کار رو انجام بدید که تبحر و اون حرفه لازم رو به دست برید و بعد این کار رو انجام بدید. خب این گزینه رو هم گفتیم، کاری نداریم. اکانت پریمیومی هم که میبینید هیچ فرقی نمیکنه. من فقط اومدم تایم فریم هایی که زیاد کار میکنم رو فیوریت کردم و زیاد چیز خاص دیگه ای نداره. بریم روی اکانت رایگانمون، در مورد با ریپلی صحبت کردیم. یک نکته دیگه هم که وجود داره در المان بعدی که خیلی هم راحته، شما میاد یه سری خط و خطوط و تحلیل و اینا میکشید، بعد حواستون نیست میزنید پاک میکنید. خب اگر بخواید برگرده خیلی راحت اینجا بک رو میزنید برمیگرده و این چیز زیاد پیچیده و سختی هم نیست. این چیزی هم که سمت چپ میبینید در مورد با بروکر forex.com هستش که پاپه و اومده یک چیزی در موردش صحبت کرده که میگه upgrade your trading، میگه سویچ کن توی بروکر forex.com و من روی FXCM هم. حالا پاپه دیگه، احتمالا تبلیغاتیه که بروکر forex.com داشته. پس اینم فهمیدین چی شد و اگر ما بخوایم یک پله بریم به سمت جلو این رو میزنیم
یه پله بریم عقب این رو میزنیم، میتونیم چندین بار بزنیم و به ترتیب برمیگرده اونجایی که ما میخوایم. اینم میتونه خیلی پرکاربرد باشه. و میرسیم به قسمت لایوت ها و این قسمت لایوت ها، سلکت لایوت ها، روی اکانت رایگان همون جور که خدمتتون گفتم قفله و شما نمیتونید بیشتر از یه دونه صفحه داشته باشید و اگر من بزنم میگه که اکانت پریمیوم ارزم به حضورتون که تهیه بکنم. ولی توی اکانت پریمیوم ببینید من میتونم 2 تا چارت رو همزمان داشته باشم، بالا مثلا بیت کوین رو داشته باشم، پایین مثلا پوند 5 دقیقه رو داشته باشم و میتونم ارزم به حضورتون که هر چیزی که بخوام رو کنار هم بذارم. میتونم حتی 3 تا یا 4 تا چارت بغل هم بچینم، بر اساس نیاز معامله‌گر این اتفاق میتونه بیفته. و خب گزینه‌ای هستش که برای اکانت پولی میتونه بر اساس اون نوع اکانتی که خریدید فعال بشه. حالا موقع فعال کردنم بهتون نشون دادم که توی جلسه اول تعداد لایوت و تعداد چارتی که بهتون نشون میداده بر اساس نوع اکانتی که میخریدید چی هستش. و قسمت بعدی که توی اکانت رایگان باز هم نیست قسمت لایوته که خب خیلی مهمه. بذارید ببینم، خب این اکانت خودم بود که کاری باش نداریم. اینم اکانت آموزشی که از ابتدا با شما در خدمتتون هستیم. ببینید قسمت لایوت چیه. ببینید اگر من بخوام چند تا تردینگ ویو داشته باشم که تنظیمات مجزایی داشته باشه، میام لایه های مختلفی تعریف میکنم. منیج لایوت داره و میگم که آقا من این لایه رو میخوام برای این استراتژی، این لایه رو میخوام با این تنظیمات، این لایه رو میخوام برای مثلا این یکی سبک. و این باعث میشه که تردینگ ویو به من اجازه بده که با تنظیمات مختلف لایه های جداگونه و زیادی داشته باشم. ببینید الان این لایه‌ای که من دارم روش کار میکنم لایه رحیمی وان هست که رحیمی وان خب من تحلیل های فارکس هم رو که به صورت هفتگی انجام میدم روش هست. بقیه چیزها رو اگر من بیارم خالیه. ببینید اگر حالا این دقیقه است من برم روی 1 ساعت، ببینید تحلیلایی که من اول هفته انجام میدم. خب اول هفته دیدگاه فروش داشتم، این اتفاق افتاده. مثلا برای پوند، برای یورو هم همینطور بوده، برای ایودی همینطور بوده و دوست ندارم این تنظیمات، این لول ها از بین بره و دوست دارم اگر مثلا یه تحلیل دیگه روی نیوزیلند داشتم اینو ثابت بمونه. و خب اینم اگر دنبال کننده ما باشید میدونید که به صورت هفتگی ما تحلیلای هفتگی فارکس داریم و این ریاکشن ها همگی مربوط به تحلیل اول هفته‌ای هستش که شنبه ارائه شده. ببینید اگر من بخوام تنظیمات، نوع چارت، رنگ کندلا و هزاران چیز دیگه دست نخوره، میام یه لایه دیگه تعریف میکنم. مثلا من لایه رحیمی 2 هم دارم که اگر بخوام اینجا سرچ بکنم رحیمی 2 رو مثلا برای یک کار دیگه ایه که جداگونه برای من میاره. ببین اصلا رنگ کندلا فرق میکنه، بعد بکگراند فرق میکنه. اگر من تحلیلام رو بیارم مثلا رو همون پوند و اینا یه چیز دیگه اصلا کاری به اون دیگه نداره و اینجا یک لایه جداگونه است که به من این امکان رو میده که اینجا یک سبک دیگه، یک تحلیل دیگه ای. ببینید ناحیه هم چقدر فرق میکنه با اون یکی لایه هم. اینجا اصلا یه جور دیگه اومدم کار کردم و پیوت ها یه چیز دیگه است، اونجا یه چیز دیگه ای هستش. خب این خیلی گزینه خوبی هستش که حتی برای کسایی که به صورت مشترک میان یک اکانت میگیرن. خب اکانت تریدینگ ویو رو شما میتونید روی 3 تا دیوایس یا 5 تا دیوایس و از 5 تا دستگاه همزمان داشته باشید که حالا یه دونه گوشی، یه دونه اپلیکیشن و تا 2 تا سایتی میتونید 2 تا مرورگر ران بکنید. اگر مثلا من رحیمی اومدم با چند نفر دیگه از همکارم یک اکانت پریمیوم گرفتم، میتونم من لایه های خودم رو داشته باشم، رحیمی 1 2 3 تا هر چقدر که دلم بخواد، و افراد دیگه هم میتونن لایه های خودشون داشته باشن که مثلا این 9 MTH اسپات برای مثلا یکی از همکارای دیگه هم. این محسن اکو مثلا برای یک فرد دیگه است
که خب کسی هم تو لایه فرد دیگه معمولا نمیره و نیازی هم نیست که این کار رو انجام بدیم که بخوایم این کار رو انجام بدیم. و اگر نگاه بکنید لایوت هایی که ما داریم، مثلا اینجا لایوت 10 آکو سیگنال آلارممونه که خب میایم کارهای خودمون رو انجام میدیم، یا مثلا سیگنال های فارکس رو توی این لایوت میایم تعریف میکنیم و استراتژی هایی که داریم توی لایوت. من حالا دیگه اسکرول نمیکنم پایین، شاید یک تایتلی باشه که نخواهیم نشون بدیم، من نشون نمیدم، ولی اینجا میتونیم لایه های مختلفی داشته باشیم که خیلی کمک کننده است. اگر شما بخواید یک لایه بسازید روی اکانت پریمیوم، میتونید کرییت نیو لایوت رو بزنید، یه اسم انتخاب بکنید. مثلا من میتونم لایوت رحیمی 3 رم بزنم. این رحیمی 3 رو میخوام بذارم برای آموزش، کلا دیگه هر ویدیویی که میخوام رکورد بکنم میخوام روی رحیمی 3 بمونه و من سیو میکنم و یک لایه‌ای درست میشه به نام رحیمی 3 و میبینید که خام هر تنظیماتی که دوست داشته باشم میتونم روش انجام بدم. و اگر بخوایم دوباره لود بکنیم روی لایوت دیگه، اینجا لود لایوت رو داریم و اینجا میتونیم لایوت های خودمون رو منیج بکنیم. و رینیم رو داریم که خب میتونیم اسمها رو انتخاب بکنیم و اسمها رو عوض بکنیم. و یک نکته‌ای که وجود داره، اگر بخواید چارت خودتون رو و لایوت خودتون رو خروجی بگیرید، اکسپورت چارت رو داریم که میتونید اینجا بیاید خروجی بگیرید واسه یک اکانت دیگه که یکی از قابلیت‌های فوق‌العاده تردین ویو هستش که شما میتونید سیو بکنید و روی اکانت دیگه ایمپورت بکنید. و دیگه مک ان کپی هم همین چیزی هستش که خدمتتون گفتم. من اینجا میتونم مثلا کپی چارت لایوت رو سیو بکنم. اگر اکانت پریمیوم دیگه هم داشته باشم میتونم مثلا همونجا پیستش بکنم و این قابلیت دیگه خوبی هستش که وجود داره. حالا من این رو پاکشم و بعدم یا بذاریم باشه. رینیم رو گفتیم. شیرینگ رو میتونید روشن بذارید و کپی لینک داشته باشید. میتونید این لایه خودتون رو با کسای دیگه شیر بکنید. یکی از گزینه هایی که من خودم احتمالا این کار انجام بدم. چجوری این اتفاق میفته؟ ببینید من هر هفته میام روی لایات رحیمی 1 خب میام تحلیل های فارکس هم ارائه میدم و خدا رو شکر ناحیه ها خیلی خوب کار خودشون رو معمولا انجام میدن و یک سود دلچسبی رو هر هفته ما میتونیم کسب بکنیم. حالا مثلا هر هفته هم گزارش و ریپورت میدم من. مثلا این هفته ما در تایم فریم 30 دقیقه قرارمون بر گرفتن تریگر هست. همین معامله سلی که خودم گرفتم رو خب بر اساس همین ناحیه گرفتم دیگه که خب متا تریدر منم این با اینجا بازه و پوزیشن منم بازه. خب که حالا مثلا توی ریوارد 3 یا 4 الان من میتونم چیکار بکنم؟ این لایه‌ای که هر هفته هم دارم تحلیلش رو میدم بیام شیر بکنم با شماها و تمام کسایی که دوست دارم که دیگه اون فردی که داره میبینه اذیت نشه، فقط کافیه یک دکمه رو بزنه و هر چیزی که من دارم اینجا برای اون هم بیاد و این یک قابلیت فوق‌العاده هستش که میتونه خیلی کمک کننده باشه. البته که خب من اومدم بیس معاملاتی 5 دقیقه رم اینجا پیدا کردم و بعد معامله خودم رو انجام دادم و استاپ من پشت بیس هست که حالا کاری به این چیزا نداریم. ولی این گزینه شیرینگ هم میگم من خودم تو فکرش هم هستم که این کار رو انجام بدم و بچه ها بتونن خیلی راحت تر هم تحلیل های تو چارت بیت کوین رو داشته باشن که روی اکانت شخصیم هست. اینه فکر میکنم تو چارت بیت کوین، هم روی تحلیل های هفتگی که خب من دارم هر روز برای بیت کوین رو میگم. مثلا بیت کوین رو صبح گفتم که برمیگرده بیس رو میبینه میریزه، خب که روز گذشتهش گفتم اینجا رو میاد رد میکنه میشکنه. خب و این میتونه شیر بشه و شما هم استفاده بکنید. پس این گزینه شیرینگ رو ما داریم. شما هم اگر بخواید این کار بکنید میتونید ازش استفاده بکنید. تقریبا نوار ابزار افقی بالا رو تماما سعی کردم هم ساده هم سریع در موردش یه توضیحی بدم. خب همونجور که میبینید اینجا شیر رو نداره،
احتمالا، و اگر بخواید این کار بکنید توی اکانت رایگان معمولا نمیده. حالا نمیدونم، باید امتحان بکنم. و گزینه سرچ داره که خب مشخصه، و گزینه تنظیمات داره که خب تنظیماتش رو به اجازه بدید بریم روی اکانت رایگان. تنظیماتش رو ببینید، شما میتونید اینجا سمبل و رنگ کندلاتون رو تغییر بدید و هر رنگی که دوست دارید انتخاب بکنید، و این دیگه دل بخواهی. پیشنهاد میکنم از رنگ‌های خنثی استفاده بکنید که چشمتون رو اذیت نکنه. من مثلا روی اکانت پریمیومم دیدید دیگه رنگ کندلا. اینجا من برم روی تنظیمات، روی سمبل، ببینید این رنگیه. خب اگر دوست داشتید کد رنگش هم بردارید، من آوردم براتون که ببینید. خب و روی اکانت مثلا شخصیم تنظیماتش رو برم، مثلا این رنگیه. کندلای قرمز رو توصیه کردم چون خود رنگ قرمز از نظر روانشناسی استرس ایجاد میکنه براتون، و هر جور که دوست دارید میتونید باهاش کار بکنید و رنگمندی رو انجام بدید دیگه. حالا این بادی کندل هست که بدنه کندل رو میتونید اینجا انتخاب بکنید. من مثلا توصیه میکنم. اینجا دورش هست که دوباره توصیش میکنم. اینجا شادوهاش هست. ویچ یعنی شادو، یعنی اون سایه هایی که وجود داره. خب این رنگی شد دیگه کندلامون، و میتونیم سیو بکنیم. حتی تمپلیت هم داره. شما میتونید یه تمپلیت مثلا اسم انتخاب بکنید که مثلا کندلای سبز توسی. ای بابا، سبز توسی. خب میتونید سیو بکنید و میتونید مثلا هر موقع که دوست داشتید اینجا بیایید و رنگ کندلاتون رو تغییر بدید. و دیگه این گزینش چیه؟ یه ذره باید بچرخید دیگه، یه سری گزینه‌هاش هم خب بعدا متوجه میشید. این گزینش هم نمیدونم چیه. یه مقدار حالا سرچ بکنید یه سری چیزای دیگهش هم در میاد دیگه. که چی تایم زونتون هم که خب توی ویدیوی قبلی گفتم که تایم زون و اون زمانی هستش که توی اون شهری که هستید بهتون میگه که خب باید تنظیم باشه. از اینجا تنظیم میشه و شما میتونید کارتون خودتون رو انجام بدید. روی قسمت پایینی در مورد با لوگو، اگر لوگویی داشته باشید اینجا میتونید تیک بزنید. اگر تایتلی داشته باشید میتونید مثلا تایتل این بالایی است فکر میکنم. اگر من تایتلمو بردارم ببینید تایتل من برداشته شد، و خب تایتل باید باشه دیگه، نباشه که نمیشه. و میتونید نگاه کنید بزرگ شد. اینجا مثلا انواع اقسام نشون دادن تایتل و ارزی که دارید رو نشون میده. اوپن مارکت هستش که اگر من بزنم ببینید این چراغ سبز نشون میده که بازار باز هست یا نه. های و لو هستش که اگر من خاموشش بکنم دیگه اینا رو به من نشون نمیده. و والیوم حجم هستش که ببینید توی این ستون آخره. اینا دیگه جزء تنظیمات دیزاین کارتون هستش که میتونید انجام بدید. بک‌گراندمون هم که خب الان چون بک‌گراندمون چیزی نیست نشون داده نمیشه. تازه اینجا چنج روزانه هم بهتون میگه و میتونید اینجا برای خودتون این رو روشن یا خاموش بکنید. تنظیمات بعدی که داره country and unit هستش که currency and unit ببخشید، که خب باز میتونید اینجا انتخاب بکنید و تنظیمات حالا خود اکانتتون هستی که حالا اینجا سمبولی هم که داره بهتون نشون میده، میگه که لاین و ورتیکالش رو چجوری نشون بدم که حالا هر رنگی که دوست دارید میتونید. این خط ورتیکال افقی رو میبینید، ببینید یه خط اینجوریه، یه خط اینوریه که با استفاده از اون تنظیمات تغییر میکنه و شما میتونید رنگش رو تغییر. زیاد چیز خاصی نداره و بیشتر تنظیمات دیزاینیه. و ببین اینجا مثلا نوشته های و لو هیدنه. خب شما میتونید مثلا های و لوتون رو روشن بکنید
که من مثلا لویی که دارم اینه، هایی که دارم اینه. خب این میتونه خوب باشه که بیشترین قیمت رو و کمترین قیمت رو بهتون نشون بده که در تایم فریم بتونه، اگر مثلا من برم 1 ساعته، های و لو رو بر اساس 1 ساعته و اون جایی که هستیم بهتون نشون میده. ببینید من احتمالاً اگر اسکرول کنم این تغییر میکنه. خب دیگه چی داشتیم که شاید جای حرف داشته باشه؟ فرمت دیت و تاریختون هم اینجاست که خب انواع اقسام فرمت ها داره که میتونید بذارید. تایمتون هم که یا 24 ساعته OS3 یا 12 ساعته، این هم میتونید تغییر بدید. و اینجا واترمارک داره که اگر من واترمارکم رو روشن بکنم، اسم جفت ارزی که دارم این پشت برای من میاد که میتونم رنگش رو هم انتخاب بکنم که رنگ که دوست دارم باشه. میتونم پر رنگ یا کم رنگش بکنم. بهتره که واترمارکتون روشن باشه وقتی که عکس برای کسی میفرستید، اون بنده خدا بتونه خیلی راحت واترمارکتون رو ببینید. بک‌گراند چارت هستش که میتونیم بک‌گراند رو عین من که توی اکانت های دیگه هم بک‌گراند گذاشتم، بیاید بک‌گراند بذارید و شیک‌تر میکنه. پیشنهاد میدم که بک‌گراند تیره استفاده بکنید. اینجا هی نوتیفای برای من میاد. اینجا گرید لاین هستش که ببینید ما یه سری خطوط افقی و عمودی داریم، میبینید که رو دیفالت. اگر دوست داشتید اون رو پاک بکنید، گرید لاین اسمش، که میتونید خاموشش بکنید. حتی ببینید رو 6% میتونید خاموش بکنید همه رو و دیگه میبینید صفحتون صاف شد. ولی میتونید هم روشن بذارید، میتونید اصلا فقط ورتیکالش رو داشته باشید، میتونید فقط هورزانش رو داشته باشید، افقیش رو داشته باشید، یا میتونید رنگش رو تغییر بدید، هرچی دوست دارید انتخاب کنید. اینجا دیزاینش زیاد کار خاصی نداریم. اینم که کراس هیره که خب باز میتونید هر رنگی که دوست دارید و هر چیزی که دوست دارید انتخاب بکنید. واترمارک هم گفتم. تکست هم که اینجا متنایی هستش که احتمالا روی تردینگ ویوتون نمایش داده میشه، میتونید فرمتش رو انجام بدید، سایزش رو انتخاب بکنید و رنگش رو. چیز خاصی نداره و اگر مهم بود من حتما میگفتم بهتون. ایونت میمونه که اجازه بدید که این دوتا رو توی ویدیو بعدی بهتون بگم که زمان ویدیو از نیم ساعت رد شد.